صل علی محمد و آل محمد. خدای نرز ما رو قبول کن انشالله، همه رو نرز شما قبول کن و نرز ما رو هم قبول کن انشالله. این نرز انشالله همه رو نرز شما قبول کن و نرز ما رو هم قبول کن انشالله. خدای نرز ما رو قبول کن خدای، انشالله نرز همه رو قبول کن ای خدا. خدای انشالله مراد ما رو بده ای خدا. امامزاده قاسم، امامزاده علی. بسم الله الرحمن الرحیم. یه صلوات به جمال محمد بفرستید. اللهم بازم برای سلامتی امام زمان یه صلوات بفرستید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. زمستون واسه خیلی از مردم روستا فصل بیکاری و استراحته. اما قصه زمستون گوار یه قصه دیگه است. الله حاجتمون برآورده بشه. همین روزاست که وقتی دستای زیادی مشغول سوزن و نخ شدن، یه پیرمرد سنجونی با پسرش کارشون شروع میشه. یه مینیبوس دیدیم که همه زنان جمع هر وقت می‌بینیم من نازی داشتم ان شاء الله. خدا حاجت را برای بیا این جورابا رو بفروشیم. ان شاء الله. من نازی دارم یه ماشین می‌خوام ببرم برای امامزاده. برای یادت نره منو. نه تشریف بیاری شما. بلد نیست. سلام، مخلصتم. میام خدمتتون. گواریا خاطر پیرمرد رو خیلی میخوان. همه پیرمرد رو به دیوه‌هاش میشناسن. عبدالله گله گلده. وقتی چو افتاد عبدالله گله اومده، همه از پشت پنجره، از پشت در، از پشت دیوار سرک میکشن. سلام علیکم. یا الله یا الله. روها رو بافته؟ خب. بسم الله الرحمن الرحیم. آج خانم روها رو بده ببینیم. بفرما. دو جفتم خونه داره. دو جفت؟ آره دو جفتم خونه داره. چند حساب میکنی جفتشم؟ 8 تومن. 7 تومن حساب کن. اختیار با خودت هر چه بسیار. حالا چون که گفتی 8 تومن اختیار با خودت، هم 8 تومن حساب. 8 تومن. نفر بعدی. آج خانم شما چند؟ 8 تومن. 8 تومن. 8 تومن روان کرده دام. امام 8 تومن خیلی دوست داری شما هم امام 8 تومن. میخوام خرج امام برای سلامتی خودتون سلامت دارید. اینو 8 تومن. آج خانم شما چند؟ 8 تومن. شما هم 8 تومن هم حساب میکنید. فرق تو 4 جفتم دارم بعد از ظهر میارم. 4 جفتم زودتر بیاری که ما میخوام بریم. باشه بعد از ظهر. 1 به نام خدا، 2 به نام رسول، 3 به نام امام، 4 به نام هرزت، 5 به نام پنجتن عالم. خدا خیرت بده حاجی. دست شما هم درد نکنه. سال هاست که زنای گوار سرمای زمستون رو با نخ و سوزن سر میکنن. عبدالله گله اومد. خیلی وقته که امامزاده قاسم شده خونه امیدشون. اونا با زحمت جوراب دیوه میبافن و نزد امامزاده میکنن تا با پولش چراغ امامزاده همیشه روشن بمونه.
گاهی که من همراه عبدالله گله میام گوار، اولین جایی که میگن بریم پیش مشهدی زهراست. شنیدم جوونیاش کشته مرده زیاد داشته. مشهدی زهرا یکی از اون زنهای گواره که واسه درآمدش جوراب میافه. ما هم بچه بودیم میگفتیم از این جورابا بدید ما هم ببافیم. یه نفر پیدا کردیم اینا که بزرگتر بود میگفتیم به ما جوراب نشون بده، ما جوراب ببافیم، ما هم بریم مثلا یه لباسی بخریم، یه چیزی بخریم بخوردن. بعد اونا به ما یاد دادن این جورابه. ما حالا اومدیم پناه بردیم به حاج عبدالله، درسته؟ جوراب هم میبافیم، این بنده خود از اونجا میاد جورابا ما هم میگیره، خدا پدرش بیامرزه. بر میدارم میره پولم به ما میده، ما این جوراب پر نخ میگیریم، جوراب میبافیم، به اینم دعا میدیم. یا الله حاج خانم، یا الله حاج خانم، این پولا خیلی برکت داره. متوجهی برای چی برکت داره؟ برای اینکه من ذاکر اهل فرزم، مدعای اهل بیتم. بدونم حاج خانم رو یک بارک الله. پولش ببرون کربلا. ان شاء الله ان شاء الله. دو جفت. ان شاء الله این دو جفت. این سه جفت. این سه جفت. این چهار جفت. این چهار جفت. این پنج جفت به نام پنجتن. این شش به نام امام جعفر صادق. خب چند حاج خانم؟ جفت چند؟ 10 تومن. ها؟ 10 تومن. نه 10 تومن نمیارزه. چرا؟ 10 کوچیکه. این کوچیکه مثل خودت کوچیکه، بزرگ نیست. خودت کوچولویی، اینم کوچولوه. این جفت کوچولو. بابا. باشه. این جفت کوچولو. بفرم این یک، این دو، این سه، این 30 تومن. حاجی این گیوار خانما برای خرید لوسته بافتن، شما هرچی کرمت بیشتر اینا رو بخر، هرچی بیشتر بخری برای لوسته کمک کنی. اینا جای دیگه باشه جفت 7 تومن میشه، ولی من جفت 10 تومن میخرم. هرچی بیشتر بخری برای امام زمان تعجبش میشه 100,000. دست درد یه صلوات این لباس بزنم. اللهم صل علی محمد. از گوار که بیای به سمت عراق یه شهر کوچیک هست به اسم سنجون. سنجون شهر عبدالله گله است. یه شهر خیلی خیلی کوچیک که حالا دیگه خیلی ها میشناسنش. سنجون معروفه به صداهایی که از این کارگاه بلنده. صدای تق تق مشته، صدای خشخش گزن و صدای آواز پدر بزرگ من حاج عبدالله گلی. خدایا امیدوارم به تو، خدا توکلم به تو، خدا توکلم به تو، باش زوالی تو، خدایا امیدوارم با من تو. بسم الله الرحمن الرحیم. خدایا امیدوارم به تو یا ابوالقاسم. این کارگاه همیشه هم اینقدر سودوکور نیست. جوراب که زیاد باشه کارگرای قدیمی که حالا واسه خودشون اوستا شدن میان کمک. حاج دایی و مش محمد نبی 30 ساله که بر دست آقا جونم کار میکنن. حاج دایی برو میکوبی در دهنشون میدون میکنی، به پشت روشون بگو، محکم بگو، نترس. هرچی محکم بگویی بهتر صاف میشه. پشت روشون بزن، پشتشون بزن، پشت احسن. مشام نبی بله بله سرکش کن، چشم آقا گره کن نیاد. حاج آقا گلی چشم قربان چشمت. 100 تا بارک الله طلبت با 2 تا آفرین. خدا بدی. آقا جونم با درفش و سوزن و نخ کفی آجیده میدوزه. مش محمد نبی که حالا دیگه دستش تند شده پشت پاشته میزنه به جورابا. دوختن گیوه کفاجیده
که همه به اسم سنجون میشناسنش حوصله خیلی زیادی میخواد. واسه همینه که وقتی آقا جون میشینه پشت جریده دیگه متوجه چیزی نیست. محو کارش میشه تا خود شب، تا وقتی صدای اذون بپیچه توی شهر. بسم الله الرحمن الرحیم. پای زری امامزاده بهجت و زرین خاتون زیر یه جو فرش دستباف، 2 تا قبر قدیمی، هر شب حاج عبدالله رو هوایی میکنه. خیلی خیلی کوچیک بوده که مامانش میره سفر. یه روز که عبدالله کوچولو تو نندی تاب میخورده، مامانش میره یه سفر دور. تنها خاطره ای که از مادرش براش مونده یه عکس و همین یه جو فرش. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. حاج امین‌الله از همون بچگی گوش پسرشو پر کرد از صدای خشخش و تق تق. عبدالله از 7 سالگی تو کارگاه پدرش مشغول سوزن و نخ شد و از اون روز تصمیم گرفت بشه یکی مثل حاج امین‌الله. خدا من رحمت بکنه آقا، خدا من رحمت بکنه، خدا بیامد نثار روح صلوات اللهم صل علی محمد. آقا جونم تا 5 سال پیش هم هنوز از سن جون دل نکنده. اما وقتی دختراش دانشگاه قبول شدن مجبور شد خونه و زندگیشو جمع کنه بیاد عراق. یکی آن که بر کشوری شاه بود، گه رزم با بخت همراه بود. عمو علی پسر کوچیکه حاج عبدالله است. تموم فکر و کار و بارشو گذاشته رو گیوه. میگه گیوه نشونه فرهنگ ایرانه. اما داداشم صالح فروتر از او گیوه رزم زن، به هر کار پیروز و لشکر شکن. ببین اینجا اسم گیوه برده از شاهنامه فردوسی. فروتر از او گیوه رزم زن، به هر کار پیروز و لشکر شکن. این گیوه صنایع دستی سنتیه، از عهد آریایا ماتها تاریخ داره. یه وقت نکنه اینو فراموش کنی. ببین همه چرمه. شنیدن حرف دل حاج عبدالله شده کار هر شب من. 2 سال 3 سال استقامت داره، چپ و راستی هم نداره. هر پات پوشیدی، پا چپت پا راست پوشیدی مانع نداره. نه پا عرق میگیره نه بو میگیره. خنکه، به عمرم با دوام میکنه، به دید چشمم خیلی نور. شاید تا حالا 1000 بار این حرفا رو شنیدم. اینو بذارش تو این کیسه. بذارش تو این کیسه. نه آخه امتحان کلاسی شروع شده. آمدیم که از آقا جون اجازه بگیری بریم کتابخونه با هم درس. دیگه خیلی دیره خانواده ما بخواد یه جور دیگه زندگی کنه، یه جوری که حرفی از گیوه نباشه. مادر جون طاهره، عمه فاطمه، عمه منصوره تنها سرگرمیشون جورابای گیوه است. اما دنیای بیرون از خونه عبدالله گله یه جور دیگه است. همراه با تنزا، اولین نکته در پیاده روی پوشیدن کفش مناسب. کفش پیاده روی تنزا. گاهی کار گیوه تو خونه حاج عبدالله از شب و نصف شب هم میگذره. وقتی بقیه خوابن دستای عمه سمیرا کیسه های قشنگی برای گیوه های صادراتی میدوزه.
گیوه هایی که به همه جای دنیا سفر میکنن. شبی رفتم به گل شیدن، گرفت از دامنم خاری. گل خار داره دیگه هم. شبی رفتم به گل شیدن، گرفت از دامنم خاری. ندا از بلبلون برخواست که این دوز دستم اگذاری. جواب داد بلبل کهنساله. شروع کار از خروسخون سحر تا دم غروب، اونم برای 50 سال، صدای آواز حاج آقا گلی رو به گوش خیلی ها رسید. استخوانم نقروان در جیگر دارم طلا. آوازه گیوه های سرنجون فراتر از شهر کوچیک ما رفت، حتی فراتر از استان مرکزی و حتی فراتر از ایران. سال 2012 یونسکو از آقا جونم دعوت کرد که توی نمایشگاه جهانی شرکت کنه. حاج عبدالله 30 روز مهمون عمانی‌ها شد. اون روزا خیلی از روزنامه‌ها تیتر اول خبرشون شد گیوه سرنجون. سلطان قابوس که از نمایشگاه دیدن میکرد چشمش افتاد به گیوه های دستوز و شیفته اونا شد. خبر تقدیر پادشاه عمان از پیرمرد سرنجونی هم شد خبر روزنامه ها. اهدای لوح یونسکو جهت کسب نشان اصالت هنری و یادمان نمایشگاه به جناب استاد حاج عبدالله گلی سنجانی در رشته گیوه دوزی. تبریک میگیم خدمتتون. مبارکتون باشه. مبارکتون. سال 2010 و 2012 دو بار پشت سر هم یونسکو مهر اصالت هنریشو زد رو گیوه های دستوز آقا جون. مشمن منوی بله. به چه کاری؟ الان چه کار میکنی؟ نوار کار میدی. تمام شد الان کاره. نوار دختی بعد میخوام پشت بشنش کنم. بله. تمام شد. تمام. دست درد نکنه حاج دایی. واقعا دست درد نکنه. واقعا عیب الله داری. وظیفه‌مون بوده، وظیفه‌مون. اگر روزه گرفتم افطار خوبی کردم. همچه کارگرای تربیت داده. واقعا نه. ببین محمد جون از اینجا شروع میکنیم. ببینم اینو تابش بدیم از یه سولاخ نخ میه بیرون. یه وقتایی فکر میکنم که آقا جون چجوری میتونه صبح تا شب بشینه پشت جریده و نخ بکشه به چرم. چی شد که شهرت حاج عبدالله حتی از پدرش حاج امین الله هم بیشتر شد؟ من از ریشه کندم قوم نادون چشم تحت صبر بودم در بیان من از ریشه کندم قوم نادون یه نمه بارون
اون روزی که کارم رو شروع کردم دستام به کلفتی حالم نبود. به دلم افتاده بود که 30 سال پیش آقا هم شاگردی کردم، بالاخره جواب میده. تو بازار عراق متاسفانه گیوام خریداری نداشت. کسی پی گیوه نبود. اما پسر حاج امین الله و ناامیدی معنا نداشت. بعد یهو صدای تلق و طلوق جنگ بلند شد. اعلام خطر یا وضعیت قرمز و معنی و مفهوم آن است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید. هر کی تونست بارو بندی بشه بست و رفت جبهه. هر کسی هم که نرفت با یه قرص نون و چند تا تخم مرغ هم خودش شریک جبهه کرد. هر کس هوای کربلا دارد بیاید. بابایی کاری نداری؟ حلالم واسه منی که تفنگ از دور رو ندیده بودم این جنگ برای من خیلی عجیب غریب بود. من تفنگ گرفتن دست بلد نبودم ولی خیلی بلد بودم که سوزن بگیرم دست و کفش‌ها رو تعمیر کنم. چند وقتی که اونجا بودم پشت جبهه پر شده بود از بسیجی گیوه پوش. سلام دختر گل. سلام بابا. چطوری پسرم؟ خوبی؟ قربون دختر گلم برم. زهرا خانم چطوری؟ زهره خانم مراقب باش سوزن تو دستت نره. خب چیزم پایین درفشنه محکم بکن حسین جان. ببین اون لبه هاش نه محکم. تو نون نخوردی مگه؟ آها کاسبین حسابی رونق گرفت.
هر چند وقتی گیوا را میریختم تو خوزین، سوار چرخ میشدم، پشت ریل قطار را میگرفتم و تا عراق میرفتم. یادش بخیر اون روزا انقدر رفتم و اومدم تا شدم حاج عبدالله گلی. حالا دیگه خیلی حاج آقا گلی رو میشناسن و دنبال گیوه هاشن. سلام آقا قربان، دستت درد نکنه برای گیوه خوبیه، خدا خیرت بده. مشهاتم گیوه های مخصوص کشاورزیش رو فقط از حاج عبدالله میخرن. اوس محمود هم گیوه های مخصوص رانندگی شد. خدا رحمت کنه حاج امین الله گلی، خدا رحمت کنه با این دم دستگاه. بسم الله الرحمن الرحیم. قربان شما، برای سلامتی امام زمان صلوات بفرستید. اللهم صل علی امام زمان فاتحه داری حرکات هم به جان علی و جان محمد صلوات. برگشای کام زمان که تو داری حرکات هم به جان علی و جان محمد صلوات. یا دفتران علی ابو طالب به ماه آرزو یک جدا جدا صلوات. بشی اگر می طلبی راه نجات، پیوسته بگو بر حسین عباس صلوات. سوزن زدن زنای گوار و مشت کوبیدن حاجدایی، پشت پاشنه زدن مش محمد نبی و آجیده شدن کفی تو دستای حاج آقا گلی، قصه ایه که سالهاست هر زمستون میشه پاپوشی واسه زائرای امامزاده قاسم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خدای عظیم قبول کن. و این قصه همه اون چیزیه که من دارم.